عزیزم راست بگو، دوست می‌داری مرا؟ لحظه یاد می‌آری مرا؟ راست بگو، دوست با دوست عاشق است. پس چرا حرفی نمیگویی مرا؟ دوستت می‌دارم، حتی بیشتر از خودم. همه میگوید غم‌ها میگذرند، غم‌ها نمیگذرند. این گوییم که با گذشتی وقت به آنها عادت میکنیم. در زندگی از چیزهای زیادی میترسیدم و نگران بودم تا اینکه آنها را تجربه کردم و حالا ترسی از آنها ندارم. از تنهایی میترسیدم، یاد گرفتم خود را دوست بدارم. از شکست میترسیدم، یاد گرفتم تلاش نکردن یعنی خود شکست است. از نفرت مردم میترسیدم، یاد گرفتم هر کس نظر خود را دارد. از درد میترسیدم، یاد گرفتم درد کشیدن برای رشد را لازم است. از سرنوشت میترسیدم، یاد گرفتم من توانی تغییر دادن آن را دارم. از آینده میترسیدم، یاد گرفتم میتوان آینده بهتری ساخت. از گذشته میترسیدم، فهمیدم گذشته دیگر توانی آسیب رساندن به مرا ندارد. و بالاخره از تغییر میترسیدم تا اینکه یاد گرفتم حتی زیباترین شپلکم قبل از پرواز کیرم بودند و تغییر آنها را خیلی زیبا میکند. باید یاد گرفت که تغییر را درآورد.